شما یک شخصیت مذهبی هستید و در قالب مذهب عمل میکردید، به این ترتیب مقام برجسته‌ای پیدا کردید، یک عالم روحانی هستید. چطور شده که شما یک مرتبه آدم سیاسی شدید و دیگه در قالب شخصیت مذهبی عمل نمی کنید بلکه یک شخصیت سیاسی هستید؟ چرا اصلا از قالب مذهب کار خودتون رو خارج کردید؟ مذهب اسلام غیر از مذهب مسیحیت است. شما اطلاعی از مذهب اسلام ندارید که مذهب اسلام مذهب خشک مربوط به فقط ربط بین بنده و خدا نیست. اسلام یک مذهب سیاسی است که سیاستش با احکام دیگرش، با عباداتش مخلوط به هم است و همونطوری که حکومت‌ها ابعاد سیاسی دارند، اسلام هم دارد و من الان هم دارم عمل به مذهب میکنم، نه اینکه از مذهب خارج شدم. تا حالا تا چند وقت پیش از این در یک بعد مذهب من واقع بودم و عمل میکردم، حالا در بعد دیگرش و همه اینها مذهب است. و اینکه گفتید خارج شدم از جهات مذهبی، نه اینطور نیست. الان هم من در جهات مذهبی دارم عمل میکنم. پس به این ترتیب این در ذات مذهب مورد اعتقاد شماست که باید حکومت داشته باشید و باید مردم حکومت بکنن و اسلام حکومت بکنه، نه اینکه استنباط شخص شما باشه از مسئله. آیا در تاریخ معاصر ایران هم این استنباط وجود داره از مذهب؟ وجود داشته قبل از شما از مذهب؟ قبل از ما که از اول که مذهب پیدا شده اینطور پیدا شده است. در اسلام زمان خود رسول الله، زمان حضرت امیر، زمان خلفای دیگر، یه مذهب در عین حالی که احکام شرعیه‌ای عبادیه‌ای بوده است، در عین احکام سیاسی هم بوده است. از قبیل اینکه جنگ ها می رفتن، روابط داشتن با طوایف دیگر و چیزهای دیگری که مربوط به حکومت است در اسلام بوده است و این مسئله این نیست که مخفی باشه بر کسی. همه علمای اسلام این را قبول دارند. ولی منظور من این بود که در تاریخ معاصر ایران به یه دوره‌ای برخورد می‌کنیم که همچین استنباطی لااقل در صحنه واقعیت‌های سیاسی وجود نداشته. استنباط بوده است، ذکر نکردن. و الا در کتاب‌ها هست، کتاب‌ها پر است از احکام سیاسی. شما گفتین که شاه مخلوعه. لطفاً دلایل خودتون رو بر این نظر بفرمایید. ما که گفتیم مخلوعه است، باز مسامحه کردیم. شاه از اول شاه نبود، پدرش هم نبود و دلیل این است که مجلس مؤسسان که درست کردن مجلس مؤسسان سرنیزه‌ای بود که باید به تاریخ رجوع کنید و چون مجلس مؤسسان باطل بود، از این جهت از اول نه رضا شاه بود نه پسرش و بر فرض اینکه از این جهت مسامحه کنیم، دلیل بر اینکه مخلوع است رفراندوم مکرر ایران است که یکیش هم روز تاسوع آغاز شد. همه مردم میگن نمیخوایم و به حسب قانون سلطنت یک چیزیست که ملت باید به شاه بدهد و سلطنت را ملت از شاه گرفت. بنابراین اگر به فرض ملت تایید میکرد شاه رو، سلطنتش رو قبول میکردید؟ من قبول نمیکردم، لکن ما اکثریت را احترام می‌کنیم. Finally, the airplane carrying Imam landed at 9:35 in the morning in Mehrabad Airport, and after a few minutes, the Imam got off the plane. He entered the arrival lounge accompanied by people and left the airport for Behesht Zahra Cemetery. The car Imam was in disappeared in the crowd and then reappeared. It couldn't open its way to the cemetery. People had blocked its way
because they wanted to see the Imam for themselves. The car stopped, and the welcoming authorities could hardly take the Imam to another car, and then to the helicopter they had arranged for. The helicopter took the Imam to Behisht Zahra Cemetery. The helicopter landed near the graves of martyrs of the revolution. Security officials took the Imam to the stage. The Imam went to the stage, and people started chanting, Allahu Akbar, meaning God is great. Allahu Akbar. این صدایی است که در بهشت زهرا و در تمامی سرزمین وسیعمان پدید انداز است. Allahu Akbar. The ceremony began. The Imam turned to the graves of the martyrs and began his historic address by extending his condolences to the martyrs' families. He called the Shah's regime illegal and promised people to establish a new government. ما در این مدت مصیبت‌ها دیدیم، مصیبت‌های بسیار بزرگ و بعض پیروزی‌ها حاصل شد که البته اون هم بزرگ بود. خب ما حساب بکنیم که این مصیبت‌ها برای چه به این ملت وارد شد، مگر این ملت چه میگفت و چه میگوید که از اون وقتی که صدای ملت در آمده است تا حالا قتل و ظلم و غارت و همه اینها ادامه دارد. ملت ما چه میگفتند که مستحق این عقوبات شدند؟ ملت ما یک مطلبش این بود که این سلطنت پهلوی از اول که پایه‌گذاری شد برخلاف قوانین بود. بنابراین سلطنت محمد رضا اولا که چون سلطنت پدرش بود خلاف قانون بود و با زور و با سرنیزه تأسیس شده بود، مجلس غیر قانونی است. پس من سلطنت محمد رضا هم غیر قانونی است. من از شما مردم تهران سوال میکنم که آیا این وکلایی که در مجلس هستند، چه در مجلس سنا و چه در مجلس شورا، شما اطلاع داشتید که اینا را خودتون تعیین کنید؟ اکثر این مردم میشناسند این افرادی را که به عنوان مجلس و به عنوان وکیل مجلس سنا یا مجلس شورا در مجلس هستند، یا این هم با زور تعیین شده بدون اطلاع مردم. مجلسی که بدون اطلاع مردم است و بدون رضایت مردم است، این مجلس مجلس غیر قانونی است. و اما دولتی که ناشی میشد از یک شاهی که خودش و پدرش غیر قانونی است، خودش علاوه بر او غیر قانونی است، وکلایی که تعیین کرده است غیر قانونی است، مجلس دولتی که از همچه مجلسی و همچه سلطانی انشا بشد، این دولت غیر قانونی است. ما میگیم که خود اون آدم، دولت اون آدم، مجلس اون آدم، تمام اینها غیر قانونی است و اگر ادامه به این بدن اینها مجرمند و باید محاکمه بشن و ما اونها را محاکمه میکنیم. من دولت تعیین میکنم، من تو دهن این دولت میزنم، من دولت تعیین میکنم، من به پشتیبانی این ملت دولت تعیین میکنم، من به واسطه اینکه ملت مرا قبول دارد. Ten days after this lecture, the revolution gained victory. مسائلی بود که
هیچ اراده ما درش دخالت نداشت. هرچی بود و تا حالا هرچی هست و از اول هرچی بود با اراده خدا بود. من هیچ برای خودم یه چیزی که عملی خودم کرده باشم، یه چیزی برای خودم قائل باشم نیستم، برای شما هم قائل نیستم. هرچی هست از اوست.